آیا با تو صحبت نکرده بودم جوان خوشرو؟ کرده بودیم جناب. آیا نگفته بودم که دیگر وان نخورید؟ بله گفته بودید. گفته بودید که نیت تو جدی نیست، برای همین نخواستید که دیگر ما با یکدیگر واخوریم. من جناب اگر اجازت میدادید من با عثمان واخوریمان رو دوام میدادیم. یعنی گفتنیم که نیتم جدی است جناب. ای جوان خوشروی، با تو کی صحبت کرده بودم؟ دیروز. یعنی در مدت یک روز نیتی تو 180 درجه تاب خورد، همین خیل؟ البته که در مدت یک روز نه. یعنی من آدم های دورویه را دوست نمیدارم. امروز چنین میگویی فردا چیزی دیگر. این خیل نمیشود جوان پسر. باز پس فردا خدا میدونه چه ها میگویی. این برای تو باید درس شود. سخن از دهان یک مراتبه میبراید. مرحمت. پدر؟ لبای دخترم؟ با امیر چی گفتید؟ با انسانهای دورویه رفت و آمد کردن نمیخواهم. امیر آدمی دورویه نیست. همین خیل؟ فاجعه تیمور را اینقدر زود فراموش کردی؟ با تیمور یگون کاری بدی نکردیم که فاجعه شود. وقتی که شما مرا زیر فشار قرار دادید مجبور شدم که راضی شوم. با امیر چی گونه علاقه داری یاسمن؟ اگر که شما راضی میشده امیدوار بودم که بسیار همه حیاتی خوب میگذروندیم. پاپا؟ نیشه تنها بودن میخواهم. پدر غمگین نشوید. غمگین نمیشوم پسرم. خودم رو ملامت میکنم. مادامی که در نزدم بود چرا سخنش رو باور کرده و رو رها کردم. حتما باز روبرو میشوید. شاید در این کار هم یگون خیری باشد. خیر نامش چیست؟ نفهمیدم. نام دختر با فکرم به نام نیست. نامش یاسمان. نامش زیبا بوده است. بگمانم که نه تنها نامش بلکه روی زیبایش نیست رو مفتون کرده است. راست میگوید پدر. راستی گپ چی خیل گویم. نه با یکدیگر شناس شدیم اما گویا که چندین سال است که یکدیگر را میشناسیم. این خیل که باشد یا دختر از حسیات تو بخبر است یا اینکه یگان چیز دیگر مانع کار شما شده است. پدرش به هر دوی ما باوری ندارد که نیت ما جدی است. پسرم از جدی بودن نیتت ایمن هستی؟ بله پدر. تو که ایمن باشی من هم ایمنم. مادامی که این خیل فکر داشته باشی پس این دختر لایق تو است پسرم. البته با خانم یاسمان رفته خبر ده که ما نیتی با خواستگاری اومدن داریم. هم پدرش رو راضی میکنونیم هم دختر رو میبینیم. خدایا توبه. اوفه نخواد که یک حجت های خانه را یافته نتوانی یشر اینقدر به تقدیری نابکار بوده ای. این چیست؟
آمدی کار رو ببینه. این کار هم حل شد. فهمیدم آقا غنی. نه، ما پول را پیدا کرده نتوانستیم. مایلش خواستی شما می شود. به تو نشون می دهم. شرف چی شد؟ پگاه گلخانه رو خالی میکنیم. پدر، شرف نیست. نیست؟ نه، برآمده رفته است. با گلخانه رفته است. پدر، زنگ زدم جواب نمیدهد. امروز گلخانه رو خالی میکنند. امروز گلخانه رو خالی میکند؟ بله، میترسم که باز یکون کاری بد نکند. چه کاری بد؟ پدر بیا رفته میبینیم. پدر التجا میکنم بیایید برویم. مایلش. البته روید. مرحمت اکا. حل شد اکا؟ حل شد برادر. حجت ها رو میدهید؟ نگیرید، نسخهش رو گرفتم. مبلغ؟ مرحمت برادر. 50,000 هست؟ بله، اگر خواهی حساب کن. نه اکا، لازم نیست. از شما شبهه نمی کنم. شما حساب کرده باشید کافی است. مایلش برادر، قرض را در مهلت معین شده پرداخت میکنی. این را به نظر گرفته تیاریت را بیار. انشاءالله اکا جان، انشاءالله. اگر در وقتش پرداخت نکنی خانه تزان من میشود. نه، جواب نمیدهد. انیق یگان حادثه شده است. فکر بد نکن، غمگین است. برای همین جواب نمیده. انشاءالله. قریب رسیدیم یانگا، آروم باش. الو؟ لیلا حالا سرکارم. چی؟ به سریر، به گلخونه. به گلخونه رفته شدم. تاکسی؟ گوش کن. همش تمام شد.
سارا اینش هم میگذرد. الکی گذشت پدر، گذشت. چی؟ حل شد، حل کردم. گلخانه از خودمان میشود. بسیار شف نکن و مقصدت رو گپ زن. گیر این پول رو. گلخانه از آن مو میشود. اینقدر پول رو از کجا یافتی؟ ای پدر، ما هم بیار رفیق نیستیم. میگوین انگور رو خورو باغش رو نپرس. ها؟ یعنی که قرض گرفتی؟ بله پدر، قرض گرفتم. این پول رو در حقیقت برای گلخانه گرفتی؟ بله برادرم، چند روز شد که برای این پول رو جمع کردن آواره بودم. شما مرا باور نکرده بودید. پدر، باوریتون میآید مگر؟ اینقدر هم نه اکنون. برادری برابری گفتن. رحمت که عذر میخوام، زنگ مهم است. بابای کی قرض داده باشد؟ از کجا دانم؟ هیچ باوری هم نمیآید. چه خیلی کی نباشد گلخانه رو نجات داد. باوری هم نمیآید. در کجای لیلا؟ در نزد در. انا آمدم. خوب هستی؟ خوبم. تو رو بسیار یاد کردم. اپا قهوه تیار شد. تشکر جونکم. یگان خبر هست؟ از کی؟ باز از کی می شده است؟ از آقای امیر. مگر زنگ نزد؟ نه. چرا زنگ زند نیشه؟ پدرم با او رفتاری بد کردند. اصلا من باید با او زنگ زنم. نباشد زنگ زنه؟ زنگ زده چی گویم؟ آیا با او گویم که پدرم به تو باوری ندارد و من باوری دارم؟ همین رو گویم؟ و همین تمام؟ این خیلی گپ زنن نمیدونم. کاش خاتیمه نیابد. باید بروی لیلا. اهل و عائله همون در درون است. اگر ما رو یک جا بینن گوش و معاینه هم رو میخورن. مایلش تو با من زنگ میزنی؟ گفتم که زنگ میزنم. مایلش وعده میدیم. بیا رفتیم. تو رو با تاکسی میشینم. خوش آمدید. برای یک خبر رساندن اومدم. گوش میکنم. با پدرم مصلحت کردم. با پدرت بگوی که فردا شام اویلوی به خانه شما نیتی به خواستگاری آمدن رو دارین. شامی فردا؟ بله، شامی فردا. فهمیدم. با پدرم میگویم. شاید در جدیتی ما دیگر شبهه نمی کنند. البته. خیر نباشد. خیر. چی گفت اپا؟
شامی فردا اویلوی می آیند. با کجا؟ به خانه ما. اپا خودت دیدی آخر من گفته بودم که می آیند. خواستگاری می آیند مگر؟ نمیدونم. به فکر من رو دیدن میخواهم. هیچ گپ نه اپا. در آخر کار جدی شد. اپا جان تبریک میکنم. خداوند شما رو خوشبخت گرداند. تشکر جانکم، لیکن پدرم. با پدرم چی شده است؟ مگر همین رو نمیخواست؟ بله اما در دلم یک حسی بد است میشه. چه خیلی حسی بد؟ این طور نگوید اپا. نترسید. پدرم بعد این کار دیگر هیچ چیز نمیگوید. انشالله. خیلی شاد شدم اپا جان. بخیر است؟ چی خبری است که اینقدر خرسنده؟ پدر کمی پیشتر امیر اومده بود. امیر؟ بله. چرا آمده است؟ من دیروز گفته هایم رو گفتم. چی میخواهد؟ دیروز او را جدی نمیدیدید. او هم جدی بودنش رو نشان دادن میخواهد. چی؟ شامی فرد و اویلوی می آیند. چی؟ بله پدر. گفت که با پدرت گوی که شامی فردا می آییم. پدر یگون سخن نمیگویید؟ البته میگویم. کنی دخترها اینجا شنید. بیا یگو نشسته صحبت کنیم. کار میکنم لیلا جان. دیگر در اختیار خودم نیستم. یا شری پیشینه نیستم. فهمم، لیکن پاگو میخوریم. نشود. بین هم دیر باز ننشستیم. بله، چند ماه شد. باید در برای یک موضوع صحبت کنیم. چه موضوع است؟ در اینجا گفتن نمیشود. پاگو گفتی؟ پاگو. همه زنها یک خیلند. خدا میدونه چه میگوید باز. شرف روی راست میسوزم. گلخانه رو؟ بله، شکر که سری وقت رسیدیم. یاشار پول رو آورد و ما هم راحت شدیم. یاشاری مرا ببین. هیچ باوریم نمیآید چگونه مبلغ رو پیدا کرد. نه، باور نکردیم. حالا هم باوریم نمیآید. پسر بیچاره‌ام تغییر یافته است. برای به باوری در آمدن کوشش زیاد کرده ایستاده است. کوشش دارد، اما با یاشار کی قرض داده است؟ چه خیل داده است؟ هیچ نمیفهمم. من هم. چی جای شبه است؟ مگر یارو رفیق ندارد این پسر؟ بخیر باشد. پدر من به مغازه می روم. شب برای شرف خوراک دوست داشته‌اش رو میپزم. بگذار مثل اید باشد. فکری خوب کرده ای دخترم. طبع فرزندم رو بولیده میگرداند. فریده است. من هم میبرایم. یک جای میرویم. یک دو چیز باید گیرم. آیله دارشوی دخترهایم را پیش از همه من خودم آرزو میکنم. آیله زیبا صاحب فرزند شدنتان را میخواهم، اما جوانی میخواهم که موافق آیله‌مان باشد و شما را دوست دارد. چه خیر گویم؟ مثال پالیس نمیشود. پلیس چی عیب دارد؟ نفهمیدم. امیر پلیس است گفته او رو نمیخواهید. پلیس بودنش چی مانعی دارد؟ چرا شما را ناراحت میکند؟ مرا نه دخترم، روز تو را ناراحت میکند عزیزم. چه خیر؟ کاری خطرناک است. شب و روز ندارد. هر روز با آتش سر و کار دارد. هر روز فکری آن را میکنی که شوهرت از خانه میبراید و شاید دوباره بر نگردد. همین خیل زندگی کردن میخواهی؟ در بالای خار، با دلی لرزان، هراسان. کسی کفالت داده نمیتواند که از خانه برآمده دوباره برمیگردد. نفری که از مرگ میترسد الکی مرده است. مرگ به همه روبرو میشود. من از تقدیرم راضیم پدر. راضی هستی مگر؟ بله. حتی آن جوان را نمیشناسم. از کجاست؟ عائله‌شان چگونه است؟ چگونه آدم ها هستند؟ این کار بپرسیش و دانستن نمیشود یاسمن. گفتگو کنید. به این هم تا شامی فردا خیلی وقت است. یاسمن، مگر این عادتی نوست سخن را گفتن و برخیسته رفتن؟ نه پدر جان، این خیلی نیت نداشتم. عصب‌هایم ویران شد برای همین. عصب‌هایت ویران نشوند. عائله دار شوی بازی که بازی نیست. کی بودنی امیر را میفهمم.
آیلش را هم میفهمم. معقول نکنم هرگز آیله دار نمیشوید. کسی که مرا اطاعت نمیکند دختری من نیست. فهمیدید مرا؟ فریده، امیر با کجا رفت؟ نمیدونم، کار دارم گفت. چی کار بوده است؟ نمیدونم. شاید دنبال آن دختر شده باشد. نامش یاسمن بود؟ به دکان گوش فروشی رفته گوش میگیریم. به این هم به نزدیکی بویش میبراید. نمیدونم برای چی پنهان میکنید. کارتوشکا و پیاز هم لازم است. بعد به مغازه میرویم. گویا که با دیوار گپ زده ایستاده باشم. زود بیا، گفتی خواطر شدم. چی شد؟ پینار، باید گلخانه رو امروز خالی کنیم. شرف، تو راستی اینجا رو میسوزانی؟ بله میسوزانم. برادر گوگل در آوردی؟ ایست چی کار میکنی؟ خودش چی داد؟ گلخانه از ما شد. چی؟ بله، برادرم پول رو پیدا کرد. راست میگویی؟ من حل میکنم گفته بودم، اما کسی باور نکرد. یعنی گلخانه از اون ما شد؟ تو هم مبلغی در دست بوده رو بدهی گلخانه از ما میشود. کنی آزادی گلخانه رو جشن گرفته، شمها رو گیران کرده، همه‌اش رو پوف میکنه. خوش آمدی پسرم. خوش باشید. در کجا بودی؟ یک جای رفته بودم. کجا؟ شرط است که دانید مادر؟ البته شرط است پسرم. من مادرت میشوم. در روش زندگیت خواطرم. مادر مرا تا خوراخوری اجازه دهید. میخواهم سری دسترخوان با همه بگویم. چی را میگویی؟ مگر نیتت با آن دختر جدی است؟ بله مادر، جدی است. برای مفصل فهمیدن صبر بکنید. پسرم، من اونقدر انتظار شده نمیتوانم. دیوانه میشوم. برای آماده کردن خوراک چیزی نمانده است. فردا مهمان می آید. باید به مغازه رویم. خانم جانان رو نیز باید خبردار کنیم. اپا ببینیم پدرم چی میگوید. گفتگو میکنم گفته بود. گفتگو کنند. به این هم یگان چیزی بد نمییابند. پدرم یافتن خواهد مییابد. میدونی هیچ نباشد. میگوید که در بالای چشمت خوش است. از هیچ چیز گناه مییابند. من هم تهمت‌های بیهوده رو گوش نمیکنم. تو هم مرا خوب میدانی کو. سلام دختر خوب. به خدا دستهایم شکسته. خانم جانان، ما هم درباره شما صحبت کرده ایستاده بودیم. و خیر است. شامی فردا مهمان داریم. خوب میشد که یک چند نمود خوراک آماده میکردید. کی بوده است این مهمانی با عزت؟ با دیدنی اپا هم میآید. چی؟ بله چنین است. امیر و اویله شما با دیدنی من میآیند. درست میگویی. چی شد؟ چرا میخندید؟ هیچ. تبریک میکنم. معلوم میشود که گلینی نباید خانم میشوی. از خاطر میگویم که درد را نبینی. چی مقصد دارد؟ نباید خانم با من چیکار میکند که؟ هیچ. با فکرم زنی پیرانسال است. در اصل زنی خود پسند است. بسیار مبالغه میکند. فکر آن رو مکن. مهم با نفری خواستد اویلادار شدن است اپا جان. باقی همش خوب میشود. راست میگویی. تیموره که عصبایش خراب است. از این پس دستش رو از گریبانت میگیرد. انشالله. چی گفتنی بودی تیمور؟ من جدا شدن میخواهم. با تو آیله دار شدن نمیتوانم. چی؟ مرا ببخش.
کاش که این را به تو قبلا میگفتم. با من گفته بودی که دوستت میدارم. بله دوست میدارم، همچون دوست، همچون رفیق، اما دوست دارم برای اوله دارشوی بسنده نیست. قبلا چونی نمیگفتید؟ خوب دیدی با سرت سنگ افتید مگر چی شد که فکرت رو دیگر کردی؟ من گفتنیم که من دیگری را دوست میدارم. دیگری را دوست میداری؟ بله. کی را؟ یاسمن را دوست میدارم. مادامی که چنین بود چرا با من فاتحه کردی؟ آن وقتا از حسیاتم بیخبر بودم. اگر تو را رنجانده باشم مرا ببخش. من دیگری را دوست میدارم. اگر با تو اویله دار شوم هر دوی ما خوشبخت نمیشویم. لطفا این را بفهم. همش رو فهمیدم. جوان مرد نبوده ای تو. خدایا لباسی بهترینم افلاس می شود و خیر چیکار کنم؟ شد برادر کار نکن. این خیلی نمی شود، باید کار کنیم. من احتیاط کرده کار میکنم تا لباس هم افلاس نشود. برادر گفتم که کار نکن. تو امروز گلخانه رو نجا دادی، باز چی شد؟ مادامی که این خیلی باشد امروز کمی استراحت کنم به شما برای کار. من اینها را فردا تمام میکنم. مایلش خیر. راهبر ما چرا کار میکنیم؟ چرا کار نکنیم؟ امروز برای ما عید است که گلخانه از ما شد. انا برای همین ما باید بسیارتر کار کنیم. با فکرم این را باید جشن گیریم. شیرینی بریدیم پینار. برادرم بالای شیرینی شم در گیران پوف هم کردیم. جشن را با یک شیرینی قید نمی کنند. یگان ضیافت مخصوص باید باشد. مثال من شما را به ضیافت دعوت می کنم. بوی با مزه. ینگه حاضر مردم محله همه در نزد در جمع می شوند. این چی بوی زیباست. تشکر. سلامت باشی فریده. در نهایت با من گپ زدی. تشکر. بینی من خیلی حساس است. بوی را حس میکند. آبپز است یا بیریان؟ کباب. درست است ینگه. خیر من چی گفتم؟ یا آبپز است یا کباب؟ من هم خطا نگفتم. برای شرف میپزم. امروز از همه روز خوشبخترین شرف است. وای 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 وای. خوش به حال شرف. حالا هم درباره قولی فکر میکنید؟ چخیل فکر نکنم فرزندم. حالا با خودم سوال میکنم که چرا او را باور کردم. اگر نفر را یک مرتبه باور کردی خطایی از تو میشود. دوباره باور کنی این را احمقی میگویند. استغفرالله پدر. آدم ها را باور کردن از کی باز احمقی شده است؟ چی شد؟ باز موضوع غالب است آقای خردین. مسئله غالب را محکم کنیم. اول خوب کشوی موضوع را و بعد محکم کرده میتوانیم. پدر جان غالب را میابیم. غمگین نشوید. به زیر زمین در آید هم او را میابیم. خانم لبای غالب دو دختر داشت. آنها را در یاد داری؟ نامهایشان چی بود؟ غالب نامش را عوض کرده است. شاید نامهای دخترهایش را در یاد داری. با خدا من از کجا دانم آخر؟ گویا که دختر چدار شد و ما رفته نشستیم. دیر باز رفته آمد نداریم.
گپ زن غالب. باید که بخوریم. چی شد؟ باز یگان چیز رخ داد؟ قریب که رخ دهد. از تو درباره نفری معلومات میخواهم. روبرو. فردا پس از نصف روزی. فهمم. کی هستی؟ از کجایی؟ دنبال چه هستی؟ همش رو میفهمم. رفیق امیر. میدانید عمکتان امروز چیکار کرد؟ گلخانه را نجات داد. گلخانه را. آچا گرسنه شده. آچا اجازت هست بخوره. من بابایم را جغ میزنم. کنی خیز. شین گربچه. من گربچه نیستم. هیچ کس نفهمد. بابا دسترخوان آماده شد. خیر رفتیم. آچا هم خوراک‌های بولذت دارد. راست میگی. مادرها دائما خوراکی بولذت میکنند. بسیار بولذت. امروز چی پخته باشد؟ بوی خوش میآید. بوی خیلی خوش. ینگا باز رنگارنگ تیار کردی. همش رو برای شرف تیار کرده است. از برای شالی کرمک هم آب میخورد. شرف نیست؟ دخترم شرف کجاست؟ نمیدونم پدر. شاید کارش برآمده باشد. دیر هم شد. هممون گرسنه موندیم. هر وقتی که آید خودش میخورد. خودش میخورد؟ کنی زنگ زن شاید در راه آمده ایستاده باشد. زنگ بزن ینگا. خوراکی دوست داشته برادرم است. شاید در راه باشد. چی میخواستی جناب؟ من کباب میخوام. شما چی خانم؟ من گوشت بریون. نوشاکی چی بیارم؟ قهوه. قهوه؟ درخواستتان پس از 10 دقیقه آماده میگردد. تشکر. من دستانم رو شسته میایم. مایلش. چی شد ینگا؟ جواب نداد مگر؟ زنگ زدم اما قطع کرد. اوه پروردگار. شاید کاری مهمی داشته باشد. یا صاحبی گلخانه آمده باشد. نه مادر. اگر می آمد حتما به من خبر میداد. وقتی که من بر آمدم او کار میکرد. مادامی که دیر میکنه تیج نباشد یک زنگ میزد. مرحمت شما خوردن گیرید. امیر هم چیزی گفتنی بود. کنی پیسرم تو رو گوش میکنیم. خدایا به من قوت ده. نشستنی ما سری دسترخوان من است اما امیر چیزی گفتنی هست. چی خیل میشود نمیدونم. گناهگاران در سری میز نشینند پدر. ینگا. دخترم تو چی میگویی؟ اینطور نگویید پدر جان. بگذار خواست شما شود. به این هم در آیلمون امروز عید است. بگو پسرم. من چند مدت است با دختری وام میخورم. نامش یاسمن خیر. خانم کمی خاموش باش سخن کنه دختر. شد خاموشم. امیر من هم مرا ظاهر میکنم. دیر باز با یاسمن وا نخوردم. چی شد؟ با پدرم گپ زدم. شام فردا اویلوی به خانه یاسمن میرویم. اپا شما لباس زیبا بسیار دارید اما من هیچ ندارم. اینها از کیان نشه؟ از منو لیکن
маъқулам нестанд. ба дидани ман меоянд. ту чаро ин қадар талош дорӣ? аз куҷо донам? кори хайр дар куҷо рӯбарӯяд мешавад номаълум аст. худоё инро бина. бубин акнун боз темур занг мезанад. апаҷон, ин одам бемор аст. ба худо ки бемор аст, якравӣ дорад. бас будагис темур, бас. писарам, шинос ҳам накардӣ, барои дастбӯсакунӣ ҳам наовардӣ. Кӣ ҳаст? аз куҷо омадааст? оилаашон чӣ гуна аст? бояд ҳамаи инро мо бидонем, писарам. фардо ҳам шинос мешавӣ ва ҳам ҳар чӣ ки хости мепурсӣ, хонум. ин хел намешавад. ман дар он ҷо чӣ хел мепурсаму мефаҳмам. ман мехоҳам ки аввал духтаро оварда дастамонро буса кунад. бубинем кани ба оилаи мо мувофиқ аст ё не. ана ҳамин тавр. набояд хонум, ман розиам ва бахшидам. ба писарам маъқул шуда бошад, барои мо ҳам мақбул аст. модар, шиносоии мо на он қадар тӯлонист, аммо ҳамаатон Юсманро дӯст хоҳед дошт. ҳатто шумо ҳам. ту боварӣ дорӣ, писарам? оҳо, бо боварӣ сухан мекунад. اما که امیرم عاشق شده است. خاموش کشید دخترکم. کنی خوراکت رو بخور. من اون دختر رو دیدم. نه مادری خوشروی کم کایها باز بهایش رو داده است. یاشار تو خاموش است. من یک چیز گفتنی هستم. کو بگوید مادر؟ دختر رو چی بها دادید؟ گوش کن. چخل بگویم؟ چونان فخر و ناز دارد که رفتارش را نمیگوید به مثل که ملکه قصر باشد. نباید خانم، دختری را که وصف داری شاید فردا کلینت شود. سخنت را دانسته گوی. آخر سخنی بد نگفتم کو. سخنی بد نگفته ای. اگر دوام دهی معلوم می شود عاقبت این سخنها تا کجا می رود. پدر اگر از من بپرسید من یاسمن را خوب می شناسم. با عقلش از چهرهش معلوم است. با امیر و اویله ما خیلی مناسب است. به این هم دختر رو با امیر تو شناس کردی؟ نباید خانم. خیر دیگر چیکار کنیم؟ امیر که دوست داشته باشد ما هم کوشش میکنیم که دوست داریم. امک جان شما که زن میبینیم؟ بله امیر. تیمور جواب ده. الو یاسمن؟ من نیشه. شما کی هستید؟ ممکن است با یاسمن گپ زنم. شما کی هستید؟ من تیمور. اپا هم با تو صحبت کردن نمیخواهد. اگر گویی که گفته های مهم دارد شاید جواب دهد. باوری ندارم. اپام رو به حالش گذار. فهمیدی؟ این موضوع به تو دخل ندارد. التماس گوشک رو به اپت ده. نمیدیم. دیگر زنگ نزن. اپام رو پگاه فاتحه میکنن. فاتحه میکنن؟ بله. دروغ میگویی؟ دروغ نمیگویم. چرا گفتی که فاتحه میکنم؟ اوفه خوب شد که گفتم وگرنه دیوانه‌ات میکرد. اگر با امیر یگون ضرر رسانه چی؟ کی بود؟ دخترها کی بود که در این نصف شب تلفن کرد؟ هیچ کس. چی پدر جان کسی خطا کرده است. این کار رو نمیکنی. تو از من هستی یاسمن. مرا هیچ کس مغلوب نمیکند. خوش آمدید. خوش باشی. چی شد؟ هیچ کم نه. دیر آمدم ها؟
کاشکی خبردار میکردید. هممون خباتیر شدیم. من میخواستم که امروز شما رو خرسند کنم. خوراکای دوست داشتهتان رو آماده کردم. ببخش، کارم بسیار بود، برای همین دیر شد. تو این دم در کار بودید؟ کمی کار کردم، بعد با رفیقم کمتر نشستم. من به شما زنگ زدم اما گوشک رو شما خاموش کردید. چی نشنیدم؟ شاید صدایش پس بود. خدایا، توبه توبه. خوراکای دوست داشتهت رو آماده کردم، یک چند نبود. خوراک نخورده اید آخر؟ نه، نخوردم. پس من حاضر میارم. اینقدر پول رو از کجا یافتی؟ قرض گرفتم پدر. آقای خیردین قرض گرفته است تو. از کی؟ از یک شناسم. پسرم از کدام شناسد؟ شما او را نمیشناسید. در این زمان اینقدر پول رو کی میدهد؟ میدین پدر، مرا باور کردو دو؟ همون شناسه که با تلفن با او صحبت داشتی؟ کدام؟ دیروز گفته ایستاده بودی که قرض گیرم. خودت شاهدی که من هم شنیدم با تلفن. بله مادر. از همون کس گرفتم پدر پول رو. یا شرما رو گوش کن، زحمت کش پولش رو جمع کن، در وقتش پرداخت کن. قرضت رو در وقتش ندهی مثل کوه بارد میشود و در زیر اون میمونی. نامش چی بود؟ لیلا مادر، لیلا. مبلغ رو در حقیقت او داد؟ مادر، گلخانه رو کن نجات دادم. حالا هم بازپرسی میکنه. میترسم که باز به دزدی عیبدارم نکنه. شد بانک رو غارت کردم. میشود مادر، بانک رو غارت کردم. شد یشار جانم جنگم مکن. کاسه صبرم لبریز شد مادر. پسرم، این دختر اینقدر مبلغ رو از کجا یافته است؟ مادر، از یگان یافته است. ثروتمند است وای. مال و ملک به حساب. ها ثروتمند است. نپرس مادر، نپرس. خیلی خوب. پسرم، این دختر بیچاره به تو دل داده است. دل نمیداد، هیچگاه کمک نمیکرد. در حال دختری بیچاره شده؟ البته دختری بیچاره پسرم. مرا گوش کن، تو همین خیل مجرد میگردی ها؟ یک چند مدت همین خیل تنها میمانم. نیتی به زودی اویله دارشوی و خود رو در بلا گذاشتن رو ندارم. لیکن برای دل خوشی کردن دل داری. نمیشود یشر، نمیشود. اگر پدرت فهمد که با دختر دوتاز داری، باز تو رو از پیش چشمش دور میکند. خبردارت کردم. این عذاب و مشقتم را ببین. بیا کنی شیر بچه من درم. اما که در بقیه پول شیرینی گرفتم. آشت شود، کاش که برای من همه گرفتی. یا شریفی گیر. منم لبای مکتوب رو گیرید. سویا دست گذارید. بخیر است برادر. این چی است؟ شما رو با محکمه دعوت کردند. محکمه؟ روزتون بخیر. روز بخیر.
پسرم لباسات رو ایواز کرده بعد بسری دسترخوان شین. شیرینی رو پیش از نهاری نمیخورند آخر. کنی جانا که من خیز. داماد شونده در کجاست؟ نباید سخنهایت رو فکر کرده گزن. مایلش آمدم مادر آمدم. بخیر است چه داماد؟ این چی گپ است؟ با دیدن عروسی امیر می رویم. اوه تبریک میکنیم امیر. و این چی خیلی برادری است؟ آخران ما میشنویم. همه کار زود صورت گرفت برادر. بعضا چنین میشود که نقشه تقدیر عقل آدم را با حیرت میگذارد. آفرین. پسرم کاری تو هم مثل گل آخران دقیقه شد. هیچ تیاری ندیدیم. چی کار میکنیم؟ چی گرفته میبریم؟ یک گل و یک شیرینی تمام. بله اما سر و لباس و باز بسیار چیز باید خریداری کرد. انگشترین باید خرید. خانم صبر کن. نگاه کردنی نمیرویم. اول دختر رو اویلشون رو ببینیم که ببینیم دخترش رو میدید. یک کمبودی دیگر است. پدر دختر کمی حساس است. انشاءالله رد نمیکند. از برای خدا از تو خوبترش رو نمییابند. امیر اکنون و یاسمن انگشترین الماسی میگیرد. مگر ما الماس داریم؟ اما که شما زن نگیرید. چی شد برادر؟ هیچ چیز نشده است. در دست چی داری؟ به محکمه دعوت کردند. فرخنده برای جدا شدن دعوا کرده است. پدر جان آنها شب می آیند. بعد دیروز چی گفته بودم؟ یگان چیز مانیا نیست آخر. چی اویلهشون رو فکر میکردید؟ شناس میشوید؟ شاید معقولتون شود. یاسمن من به زبان مادری سخن نمیگویم مگر؟ بله پدر جان. پس تو زبان مادری را میفهمی. گفتم که اول پرس و پاس میکنم، یک دو رفیقم را میپرسم، اما تو برانی که می آیند میلش آماده باش، اما به کاری من دخالت نکن. شب خورسندی است؟ برای چی؟ من آنها را خوب میشناسم و آن اویله دخترم را دادم. اگر آقای میتحت از من سوال کنم میگفتم که از دخترم را دادم سخت پشیمانم. بعد؟ کاش که دخترم را نمیدادم. خانم جانم شما معقول نکنید هم اپای فریده از اویله در شبیهشون شکایت نمیکنند. البته که در همه خانه در همه اویله کمبودی ها موجود دارند. ببینیم اگر با اون خانه گلین شوی بد میفهمی. اپا این خدمتگاری گرفته همون بسرمون بلا شد کو. اهمیت نده. در این حالت غم خوردن فایده نمی بخشد پسرم. از حادثه ها درس بگیر. انشالله عائله خوب و بخیر بنیاد میکنی. پروردگار کمک کن. انسان غمگین می شود آخر پدر. حسیات عجیبی مرا فرا می گیرد. نخواد که عائله‌ام برباد رفت. اگر با شمال دروغ عائله را با پیش بردنی باشی هرگز در این کار موفق نخواهی شد. بیا جانکم دیر نکن. پسرم بیا با تو چای دهم. با اجازت شما من هم برایم. تا شام وقتی کم مونده است. امیر گل و شیرینی را چیکار میکنیم؟ ینگا من حل میکنم خواطر مباش. چی رو میجوستید؟ کمیسرت کجاست؟ ناومد. اگر یگان گپ باشد با او بگویم. خودم میگویم.
خیر است سلیم؟ دادستان چی میخواهد؟ نفهمیدم کمیسرم. شما رو پرسید که در همین جاست. بعد قهرالت شده رفت. اهمیت نده. خیلی خوب پسرم، عالی. هرچی بپوشی زیب میدهد. مادر من باید به تجارت مشغول شوم. البته پسرم. این خیلی نمیشود. هر روز چه لباس پوشم گفته فکر میکنم. اکنون من تاجر میشوم. همین خیلی؟ البته پسرم، انشالله. انشالله پسرم، زیبا پوشیدن گیر. به نزدیکی تو هم داماد میشوی. مادر از این خیال ها دست کشید. من اویله‌دار نمیشوم. یشر، من با تو بعدتر صحبت میکنم. درباره این دختر با من نقل بکن. لیلا نام داشت؟ مادر کارهایم خیلی زیاد است تا بازی. حالا دعوای جدا شوی تمام نشده است. من مجنون شدم. مادرم حالا هم به من لیلا میگه. میجویم. خیر، سلامت باشی. اپای فریده؟ یاسمن مبارک شود. حالا برای مبارک بادی بر وقت است اپای فریده. یاسمن چی خیلی بر وقت است. شکر که همه کارها زود سرعت گرفتند. بله چونین شد. بگو شما هم می آید؟ رد نمی کنم، البته می آیم. کمک در کار نیست. یگان کار باشد من یاردم دهم. در اصل باید لباس خرم. اگر کار نداشته باشد یک جای به مغازه می رفتیم. مایلش یاسمن، یک جای می رویم. تیار شده می آیم. مایلش وقتی که بر اومدم خبر میدی. مایلش تا دیدن. فریده با کلین گپ زدی؟ بله با یاسمن یک جای لباس خری می رویم. خوب رفته ببینید. فریده شرف برای چی دیشب دیر آمد؟ در کجا بود؟ همراه کدام دوستش بوده است؟ چی خیل دوست؟ دخترم شوهرت را صاحبی بکن، زمانه بد است. مادر من به شوهرم باور دارم. خودت میدونی. شب دیر خونه رفتید یگان چیز نگفتند؟ نه چی میگویم؟ گفتم که با یک رفیقم بودم. بسیار خوب. لیکن زنگ زدن. فریده زنگ زده است. مشغول رفته است. خدایا توبه. گاه چنین می شود. سببش خط علاقه است. شاید همین باشد. بله. یشر فیگل به کار آمد. مرحمت بفرمایید چیکار کنم؟ پاروی بدبو بیارم یا که پا بیل کنم؟ چیکار کنم؟ خوش آمدی راهبر. راهبر؟ گلخانه رو تو خریداری کردی. البته که راهبر میشوی. ای برادر، من زیبی راهبری ندارم. هر چی کردم برای تو کردم. شد برادر بحث نکن. راهبر گفتیم راهبر. تو به پینور راهبر شدی. ها؟ اکنون من صاحب کار شدم مگر؟ بله. ای آقا یشره، نمردی و این روزها را هم دیدی. یک پنیر. یک دانه پنیر. اول من گفتم. فهمیدم، 2 پنیر. تو میدونه که یاسمن محبوبه من است. چی گفتنی هستی؟ خود را به نادانی نزن. همان نفری که به خواستگاری یاسمن میرود تو هستی؟ یاسمن را تو میخواهی؟ نصیب و تقدیر. به فکرم یاسمن را به دست آوردن نه، بلکه با او لایق بودن مهم است. مرحمت. اشتهای توم دادستان.
یوسف من خیلی خرسند شدم. تو و امیر گویو که برای یکدیگر آفریده شده باشید. هر دویتون خوشبخت میشوید. قلبی من چنین میگوید. تشکر اپا. انشالله که یگان مانع یگی نمیشه. سخنی خیر بگو. چرا مانع پیدا شود؟ نمیدونم اخیر. پدرم هم کمی حساس هستند. مادری شما هم درباره خوشدامنتون سخنهای خوب نمیگویند. مادرم؟ بله. مادرم رو در کجا دیدی؟ در خانه‌مون خدمتگار شده کار میکند. چه خیر؟ شما خبر ندارید؟ نه. کار رو آغاز میکنم گفت اما نگفت که در خانه شما. چرا؟